امیدوارم که خوب باشید. در این ویدیو به شهر کاشان اومدیم تا به اتفاق شما به دیدن خانه بروجردی‌ها بریم. قدمت خانه بروجردی‌ها به سال 1292 هجری قمری و دوره قاجار میرسه و 18 سال طول کشیده تا ساخته بشه و بیش از 150 هنرمند گچکار و آینه‌کار در ساخت این خونه همکاری کردن تا این خونه به شکلی که امروز مشاهده می‌کنیم ساخته بشه. معماری منحصر به فرد و زیبای خانه بروجردی‌ها باعث شده تا در لیست زیباترین جاذبه‌های تاریخی ایران قرار بگیره و در سال 1393 و 1394 رئیس کنفرانس عمومی یونسکو بعد از بازدید از کاشان و خانه بروجردی‌ها به دلیل معماری فوق‌العاده این بنا رو به عنوان زیباترین خانه تاریخی قاره آسیا و انتخاب برتر یونسکو از نظر محبوبیت جاذبه گردشگری معرفی کرده. این بنای تاریخی در جنوب شرقی شهر کاشان محله محمد سلطان میر احمد یا همون خیابون علوی قرار داره. البته باید دقت داشته باشید که خیابان علوی یک طرف است و باید ماشین شخصی خودتون رو در پارکینگ عمومی که در کوچه پشت خانه بروجردی‌ها قرار داره پارک کنید. و خوبیش اینه که بیشتر خانه‌های تاریخی محبوب کاشان در همین خیابان علوی قرار دارن و میتونید از اون خونه‌ها هم بازدید کنید. صاحب اصلی خانه بروجردی‌های کاشان حاج سید حسن نطنزی تاجری ثروتمند و مقیم کاشان بوده که چون مراودات تجاری بسیاری با شهر بروجرد داشته به این تاجر لقب بروجردی داده بودند و به همین دلیل این خونه هم به خانه بروجردی معروف شده. ساخت خانه زیبای بروجردی‌ها داستانی عاشقانه داره. سید حسن عاشق دختر خانواده مرفه و اصیل طباطبایی‌ها میشه که این خانواده تاجری ثروتمند و در کار تجارت فرش در کاشان بودن. سید حسن به خواستگاری این دختر میره و پدر دختر شرط رضایت به این وصلت رو ساخت خونه‌ای در نزدیکی خانه طباطبایی‌ها و همتراز با خانه خودشون اعلام میکنه. سید حسن شرط رو قبول میکنه و ساخت خانه بروجردی‌ها شروع میشه. حاج حسن و همسرش ابتدا در خانه طباطبایی‌ها ساکن میشن و بعد از 7 سال پس از پایان ساخت اندرونی به خانه بروجردی‌ها نقل مکان میکنن. تکمیل قسمت‌های دیگه خونه بروجردی 11 سال طول میکشه. زیربنای خانه بروجردی‌ها 1000 متر مربع و مساحت کلی اون 1700 متر مربع است. بالای تالار اصلی خونه یک سقف گنبدی شکل قرار داره که همین طراحی و شکل ظاهری خانه بروجردی‌ها سبب شده تا این خونه با ساختمان‌های مقایسه بشه که توسط گاودی معمار بزرگ اسپانیایی در بارسلونا ساخته شدن. اینجا دستینیشن آف پرشیاس و اگر به دیدن ویدیوهای مشابه علاقه دارید یادتون نره که حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای دیگر رو از دست ندید. در ادامه همراه ما باشید تا در کنار هم نگاه دقیق‌تری به این خانه تاریخی جذاب داشته باشیم.
قربان شما مرسی ممنون مرسی لطف کردیم قربان شما ممنون